شده؟ نمیبینه خواهرت چه بی‌محلی میکنه؟ شاید دیگه حرفای من باورت بشه. برای چی اعصاب خودتو خورد میکنی؟ خواهرت داری با این قیافه گرفتنش مراسم منو خراب میکنه و بعد تو از اعصاب حرف میزنی. کسی اونو نمیبینه. تو حواست به خودت باشه، همه دارن نگامون میکنن. یه چیزی هست که تو داری از من مخفیش میکنی. میخوام ببینم تا کی میتونی مخفی نگه داری. چی شده؟ برای چی با این قیافه تو همینجا نشستی؟ مردم ببینن چی میگن؟ که عروسی تک پسرشونه خواهر قیافه گرفته؟ اینطوری نیست مامان، من خوشحالم. اگه خوشحالی به مردم نشون بده. نذار آبروی ما بره. چشم. خوبه؟ بابا این مادر و دختر یواشکی چی دارن به هم میگن؟ آخه چه حرفی به هم بزنیم؟ فقط داشتم دخترمو میدیدم. بابا من از این مادر شوهرای بدجنس نیستم. بعد از ازدواج هر وقت دلت خواست دخترتو ببینی یه دل سیرم نگاش کن، من هیچ مشکلی ندارم. یه جوری حرف میزنی انگار نمیشناسمت. اخلاقتو میدونم که بهت جواب مثبت دادم، چون دختر من عین گل حساسه. میدونم خیلی ازش مراقبت میکنی. ماشاءالله دخترت خیلی خوشگله. عروسمو چشم نزنن. مامان شماها تا حرف میزنین، من برم به مهمونا و بقیه سر بزنم. آره فقط زود برگرد، کلی حرف داریم که بهت بگیم. حتما. سلام، حالتون خوبه؟ امروز از دیروزم قشنگتر شدیم. اگه میدونستم که توی کشورم همچین خانم زیبایی داره زندگی میکنه و من میتونم شریک زندگیمو پیدا کنم قطعاً زودتر از اینا برمیگشتم. الان دیگه میتونم ازت تعریف کنم؟ منظورم اینه از رفتارت حس میکنم شاید دیگه برات غریبه نیستم. میدونی چیه؟ خاله به مادرم گفته که دوست داره ما زود ازدواج کنیم. اینو که شنیدم اینقدر هیجان زده شدم که به خودم فکر کردم بیرون منتظرم. مامانم بگم که با خالت صحبت کنه و همه مراسممون رو زود بگیریم. چطوره؟ ببخشید. خجالت کشید.
اینقدر بهم زنگ نزن، کلافم نکن. من نمیتونم بیام بیرون. اگه تو نمیتونی بیای بیرون من میام داخل. خواهشاً تو نه یا آبرو ریزی راه ننداز باشه. تو وایسا، من الان میام. زود بیا، منتظرم. شروین، این کارا چیه؟ زود بشین تو ماشین، بعد مامانم ببینتت. الان میخوای منو به مامانت نشون بدی؟ اگه بابام تو رو ببینه یه مصیبت دیگه میشه. اگه امروز مامانم نبینتت یه مصیبت بدتر به بار میاد. فقط شروین. بیا، گوش کن. شروین